من برو ماه دلو کجا میری صبح به این زودی؟ یه روز که جنس بفروشم قطار داره میاد. خدافظ. به سلامت. حیف که یه خود خوله. داشته
خودی خلقت تنگ میکنی آقا. خدا خودش کریمه، ایشالله خدا یه پسر مثل شاخ شمشاد بهت میده. از سهر تا حالا داره درد میکشه. از سهر مادر درد بود نعمت الله خان، حالا دیگه درد زایمونه. یا حضرت رضا، خداوند خودت کمک کن. روزگارمون سیاه شد، جنه دارم، جونم مرکشم. خسته نباشین. قربون شما. شما تازه اومدین تو این خط؟ بله. چقدر توقف داریم؟ تخلیه داریم، در حدود 2-3 ساعت طول میکشه. حالا بفرمایید توی یه چای ملک. قربون شما. خواهش میکنم. به به صفا تو، وفا تو، کورشمو نبینم جفا تو. ببینم طرف چی میفروشی تو؟ زیر لفظی میخوای؟ آها فهمیدم، تخمق میفروشه. خب چم میفروشه؟ نمیفروشم. چی شد؟ ببینم طرف فروش واسه عموم آزاد نیست، یعنی که واسه ما ممنوعه. واسه همه آزاده. به تو نمیفروشم. آخه بفهمم واسه چی نمیفروشی به ما؟ نمیفروشم تو چی شد دارم؟ وقتی یه آقا داره باید اختلاط میکنه ادب و رعایت کنه، بهش بگو چرا نمیفروشی؟ گفتم نمیفروشم، نمیفروشم، نمیفروشم. آخه ما بعد میخریم یا اینکه ما خریم؟ همون که گفتی دومی خری. چی چی گفتی؟ حالا زبونت هم ده دلاله. سبد تخمه میریزه. ولش کن، ولش کن سبد و تخمه. ولش کن، ولش کن، ولش کن. اگه یه دنش بشکنه هیچ چی ازت نمیخرن جونت تو، تا بمیره جهنم که شکست. بلش نکنی. بلش کن پسر. آخه بلش کنم مثل سگ پاچه ها میگیره. با این یکم سر به سر یه دختر بچه گذاشتی. خجالتم نمیکشی. تو هم کوری بازی در نهر دختر، یه دقیقه آروم بگیر. بهش بگو بچه با تخمه زد تو چشم من، منو کور کرده. خیلی خب آروم باش. آروم باشم. چرا این کار کردی؟ میگم باز چی؟ ده باز چی میخندی؟ تو چرا اینقدر سیایی؟ خونم رو با آفتابه. نه خواه مالو با پول تخم مرغمو بده، میخوام برم. که رو رو برم چه پول بدم؟ پول تخم مرغایی که شکستی. چند تا بود؟ 50 تا. 50 تا؟ خب 40 تا میشه. 10-12 تا بابا یه دنه بودنم خودش زد تو کل من. شکون آقا چه باشی باش پول میدی؟ پس چیکار کنم؟ آخه چه خام میکنه نامه؟ پول خورد ندارم، الان میرم بقیهشو میارم. خیلی خوب پشت سگه برون تره. آقا رضا، آقا رضا، ده میری آقا رضا.
آره دمیرم. منم ببر، منم مریضه، عجله دارم. بیا ترور کارا شب بگی نهیم چی دختر. خیلی خوب رفت. دیدی سر تران چجوری شیر مالید و بیستر رانتی پیتالش کرد؟ تا که نمیدونی کجا من آتیش گرفته. تا آتیش به جای دیگه سرایت نکرده بیبریم تو این قهوه خونه یه خستگی در کنیم. یه دو سه ساعتی وقت داری. چجور فرز نکم اینجا بی تو چش نفته میره بینه دیگه کیا؟ دو تا چایی بیار. فقط چایی؟ آره فقط چایی. آی خوش خوش اومدی. قربون زفت. بینم تخمق مخمق که تو دستت نی ننی بفرمی تازه دمه. یه نگاه از گوشه اون چشت به ما بنداز. سلام آقا مشتبا خودتی قرمون درام الهی. خیلی کوچیکم تو کجا اینجا کجا؟ ای خدا یا شکرت از صبح تا حالا جون خودت به دلم برات شده بود که امروز یه خودی جلوم سبز میشه. اول که دیدمت نشناختمت، اما تا صدات شنفتم گفتم خودشه، حسن آقا خودمونه. من چاکرتم. خیلی شکسته شدی. ای روزگار دیگه. اسمت چه خانم؟ خانم ها کوکه. تو همیشه اینجایی؟ فعلا که تو این قهوه خونه لنگر انداختی. ای شیطون پس اول کنگر خوردی. بایزه من دست شما شنختیش؟ نه دختر پریه دیگه، وقتی گذاشت و رفت اینم مون بر دست ما بزرگ شد. خب چقدر اینجا میمونی؟ دو سه ساعت دیگه باید برم. واسه قابه ما برس بده. الان میام پیشه. بعد چای میخوریم. واسه بایزت یار رو خوابدم تو آب نمک و سفر بعده. بی چایی تو بخواه سرد میشه. کار میدرسیم قندره. خواه چایی بیشه. چی میشه؟ لا اله آره تو بمیری منم باور کردم. برگر بیا بیخاره منو شیره بماله. من میدونم داری میری تو رقم دو خرخونه بیرسون برگم که تو ببینم. محمد است رسول و علی ولی الله. اینه بگی یادگاری مادر مارواز یه روزون مامونو خدا خدا پشت پناهتون قربان تا خیلی خب آروم بگی قربون دارم دستم و شیکر چه میدونه من خاطر چه میدونه چالا صد دفعه مادم پیشه قرارت خواستگاری و خیلی وقت چه عاشق هستم استاد شما همون دخترت به سرم و شیرم علیه کتاب یا همون چه خبرات یابو علفی دوره به یابو الان بهت میگم یابو علفی چه ناکست خروس رو من خروس رو خفه نیشه بی حرمتی میکنه یاره خوروتار من خوروتار من اون خوروتار من چون من بسیگی داره بیا بگی نه یه پر از سرش کم بشه دیچه دیگه بیا بگی نه شالا اگر چون از فیر شده بدش من خوروتار بیا بش بده بگیرش باره دو هکامه جون آقا باشتم بجستم و هجستم جوال ده نغره جستم نغره نمت جونم شد احمد خورده و پرمونم شد آقا به خاطر رضای خدا یک کمکی به من و این بچه یتیم بکنی.
صدقه سر خودتون و زن و بچه تو یه کمکی به من بدبخت بکنید، والا جای دوری نمیره، خدا خودش بهتون عوض بده، انشالله خدا بچه تو نگر داره، داغ بچه تو نبینی، یه کمکی به من بکن. از قدیم و ندیم گفتن طلاک پاکه چه منتش به خاکه. من که میدونم تو دختر پاک و سربرایی هستی، اما این کارا چیه میکنی؟ چرا چادرتو تو محل برمیداری؟ چرا میخوای هر کس و ناکس هیکلتو برانداز کنه؟ ما تو این ده هیچ کسو نداریم، میخوای مردم هزار جور حرف واسمون درارن؟ دختر من دارم تو رو نصیحت میکنم، تو داری پول میشماری، بدش من. قربون علی فانوس تو بردار را بیا بجو. چه خبر شده؟ پیدا شده؟ میخوایم بریم بیاریمش، میگن خودشو پرد سر صدا ها چیه؟ خیلی خوب شما ها بریم معلوم بیا باشه، ما رفتیم ولی هرکی سر را بود بردار بیا بریم بیده خدا. چه خبره؟ بشه از سلح چی شده؟ کی خودشو پرد کرده تو دره؟ نعمت الله خان دیگه پیداش کردن، میگن هنوز جون داره، ما میریم بیاریم. دست خدا به همراه خدا بیاد. کنترل ساری دیزل 1044 چیکار کنه؟ تا فردا است؟ خیلی خوب. اما مشتبه تا فردا است توقف داریم. دو تا واگن از پل سفید، سه تا از گلگان باید برسه که ببری شهر ری. فعلا دیزل بزن تو خط کور. باشه. خب پس امشب اینجا موندگاریم رئیس اینا. ببینم کجا میریم؟ امشب رو تو قهوه خونه حسین قهوه بشیم. آ به درد شما. امیدوارم که بهتون خوش بگذره. دوستان به جای ما. رئیس میرم سراغ کوکبه. آنکه خوبه اگه مشت و سینا کجاره رای نکره بجه ست خروس بگری یکیش مثل این نمیشه. هزار ماشالله منقاره ای سده بوده هسته منقاره آقا برمه گردر که برم ماشالله ماشالله اینه او ببری خبرانیش بابا کنه آفدستک اینو کفن کردم الان داره تو مردونیه دنبال خروس میگه. نه بابا زبیان این حرفا نیست الان میاده چشم روزه در این دراز کنه این گفتی خبرم تو میگه چی شده شایی بابا؟ من آقا مشتبه خوش اومدی، صفا اومدی، شاکر شما آقا حسن سالاری تاج سر سلام به جمع حسن سلام علیکم کلی صفا اومدی جب یه جور الان بسات جور میکنم و میام پیش دمت گرد بزن عاشق چرا ساکت کوکم از گونه تو چی شده؟ اونجا رو بسه اوستا خورزه میگن ککلی ککو ونده پکرین خب چند شب پیش نوکرت مهمونی؟ آقایی فقط امشب چون فردا باز برم شهر ری قلیون رای چاقه ردش کنه بفرمون قرون دست به پا دور خفت نکنه برده سان و قوم افت نه از ما گفتم بود داره.
سلام علیکم. سلام علیکم. کجا بودی بسته؟ صبح رفتی خروس تو بیاری. الان جنگ زوره. اما حالا میزونه تو هم بری. ببینم حالا میتونی جنگش بری یا نه. حسین یه فوت بدن ناک قلیان. علونش بیرون نیومده. همون که دون خورده و آواز خونده. رنگ یه مرغ به خودش نیده. دست از پا خطا نکرده. حالا کارتش بزنی خونش در نمیاد. این پلنگ آماده جنگه. ولی کو حریف؟ کو مرد میدون؟ تمام خروس ها این ده همچی که فهمیدن امروز خروس آجی از لونه زده بیرون همه ماستر کیسه کردن. از در خونه تا اینجا که اومدم نمیدونی خود خود مرغا چجوری بلند بود. انگاری همه مرغا با خروس آجی یه سر سری داره. خیلی خب آقا تو هم با این خروس لکند و دو تا بخو یخ کرد. نو کردم داشتم آقایی بخو به سلامتی خوده. سلامتی مرد ملو گلی به گوشه جمال خروج. خب بعد با گزارش شرده ما پس حالا دیگه خیالت راحت بود. آره روزگاره دیگه یه سکه رو که میندازی بالا هزار تو چرخ میخوره تا میاد زمین. میگم آه بی تربیتی این چیز تو بجا تو راه رو دست چند آخر من. ببین داشت حسین هیچی تو دنیا بهتر از راستی و درستی. یا تو خواهد میکنم سعی باشی من رو خطر کنی باشی میاد خوش بگم مثل ماده ببر میمونه به هیچ کس دست نمیده واسه اینه که میگن دیوونه است. چطور مگه؟ هیچی همینجوری پرسیدم. ببین چه محشری رو انداختن. آخه این کار یعنی که چی؟ والا چی بگم؟ قبول نکن داری یادش میده. خب منم یادش میدم. لنگ شاد ها فتره به چشکان اینجا چه بگیر دست با
بردا بنزم گردن تو گفتم دست بردا هرچی ما من جنم بگم این ببینم چیه از زورت به خورسه نرسده یک خینا گرفته بس که تنت میخوره ها حرف دهنت رو بفهم هم بلدی واگون واگون لحترانی قطارت کنیم ها شده بچه ها بزن اتگاه چیه چه خبر شده چه خبره تا بزنم از دوست پاس هکی آمانه این برسه بله حقا دیدشم که به دست برم چیم بزنم برم هم چی بزنم خیلی خب برم چیم تب کن ببینم تو این وسط چی میگی؟ با تو هم حیفنو مایلی بزنم اگه دستش بهت رسیده بود الان ننت خاکریزون داشت واسه دنبال قبر میگشت شکتونه میگه تارما بزنم نپره با اون دستت بدن که علنگوات نشکره نو مرد بی که ونم کره برمونتم سر به سرش نزم خوشگی شانس هر وقت که ما آمدیم یکی رو بزنیم جلو دستمونو گرفتن و کارمون به تو میبینیم برو قربونتم برو جوی رد کن برو جونم قربونتم مجتبا دختر دیوانه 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 یا عقل هرچی بود که بهش دل باز مواظب آخر کار باشه جون نوکرتم که اینه او شیری کلوچهات رو دستت مونده ها کجا زیر سرت بلند شده بای ما چیمون از اون کمتر مودشو ریختت ببرم اینجا ببینم بلم کن بلم کن از جون من چی میخوای میخوام میدونی که خیلی دوست دارم میخوام سر به تنت نباشه هرچی دارت میخوام ایست دوم ایست سوم و دادم و دستم رو گذاشتم رو ماشه و خالی کردم لامروت همین جور میدوید افقا نمیافتاد از اون سگ مسلما اگه وای میساد گیر میافتاد ولی هرچی قدرت داشته به کار برده که شاید بتونه نجات پیدا کنه با وجود این صد متر اون طرف تر گرفتمش هرچی از و چس کرد ولش کنم گفتم نمیشه قسم آیه به دین به ایمون به خرجم نرفت که نرفت همینطور که داشتم به دستش دستبند میزدم یهو دیدم حال رفت و چشاش بعد خوب نگاش کردم ببینم نکنه کلک باشه اما دیدم انگار 40 سال خوابه تو که گناهی نکردی وظیفتو انجام دادی خب چشمش کور چه میخواست نره دزدی خیلی ممنون مرمت زیاد عجب خولی ها
دلال ناخوش میشی میفتی کنج خونه. بیا بیا اینه بندازو گوشت الان گرم میشه. میبینم چه بد میاد داخ شدی گرمه چو الان میام بز بینم آقا مشتبه کجاست. آقا مشتبه آقا عبدالله بله. جایی نرو دیزل باید تعمیر بشه. چه؟ دیزل باید تعمیر بشه یکی دو روز طول میکشه. یکی دو روز؟ آره. مگه نمیشنفی دارن در میزنن؟ پاشو در رو واکن. کی بود؟ حسن آقای قهوه‌چی با یه مرد دیگه است. خب چرا در رو با نکردی؟ اه مگه لال شدی؟ آه خدا ذلیلت کنه دختر، یه قدم کمک آدم نمی کنه. یا الله بفرمی بفرمی قدم سر چشم بفرمی بفرمین آقا. با اجازه شما. بفرمین. چه عجب از این طرف ها؟ عجب نباشه. ما که همیشه مزاحمیم، نمک پرورده ایم خانم آقا. اختیار داریم. خانم آقا چرا زحمت میکشی؟ چه زحمتی میبخشین انشالله؟ میگم که خانم آقا دیگه خود دانی. حسین آقا آخه خودت هم ندیده و نشناخته دخترتو میدی دست یه غریبه که نه پدرشو دیدی نه مادرشو میشناسی. ببخشین آقا نمیخوام جسارت کرده باشم. بار ببری دختر. والا حسین آقا جون یه دوره شده که آدم نمیتونه به چشمش اطمینان کنه. جون حسین آقا همین یه ماه پیش بعد از ماه مبارک یه نفر اومد که دختر حاج صادق و شیرنی بخوره. میگفتن تو ترون کار بارش سکه است. بعدی که دختر سر زبونه افتاد رفت و دیگه پشت سرشو نگاه نکرد. درست بهت حق میدم خانم آقا، آدم باز بفهمه دختر نازنینشو دستی کی میده، طرف چی کاره از چند مرده علاجه. ولی یه چیزی بهت میگم و دیگه سر تو درد نمیارم. آرزوم بود تو زندگی یه دختر از خودم داشتم که لیاقتشو داشت زن آقا مشتبه بشه. ولی چود حالا خود دانی. والا من چی بگم حسین آقا، شما خیال میکنین من میخوام دخترم رو ترشی بندازم؟ به خدا کلی نظر و نیاز کردم که یه مرد با غیرتی پیدا بشه دستشو بذارم تو دستش برش داره ببین. پس مبارکه. سلامت باشی. کیف کردی؟ نزد باشی. حالا اون ظرف شیرنی رو بردار بیار. ایشالله آقا مشتبه هفته دیگه با والدشون میان و قرار مدار رو میذارن. ایشالله
دستش. پیر شی دختر، دستت درد نکنه، ایشالله مبارکه. سلامت باشی. بینسا که بگی یه راست برو طرف قهوه خونه، منم الان خودمو میرسونم. هی باز باشی. سلام علیکم خانم آقا. سلام علیکم. خیفش؟ میرم فیروزکو، خواهرم مریضه، یه سری بهش بزنم. شرید عروسی را میدازی؟ تو چه گفتی طلا علین حرفو نیست؟ نمیشه جلوش اسم شوهر بود. احمد آقا تو رو خدا ولم کن، زبونم موی در آورد. چند دفعه بهت بگم من به تو دختر نمیدم. همون لایقشه که تو دست شوفرها و رانندهای قطار دست به دست بگرده. آره خاطرت جمع باشه، من نمیذارم این کار انجام بگیره. خفشو بی شرف، از دهن سگ دریا نجس نمیشه. مگه دخترم از سر راه آوردم بدمش به تو لات قاچاقچی؟ به هم میرسیم خانم آقا، جوجه را آخر پاییز میشمارم. بشکن با لاری خودون اشکنا کرد. تو خیال میکنی از اینه که من لولم؟ نه، من کارم از جای دیگه خرابه. ما راهنیا وقتی یه واگون جا میمونه میگیم واگون در رفت. حالا واگون منم در رفته. دوست داری امشب به جنگولی میشون؟ نه، سب کن امشب یه برنامه. بفرما احمد آقا. بگیرن جونه خوش کنسی میگم. همین چی گفتن؟ نوش جونت بخور. آقا شما طرف خیلی دماغا. بلکن بابا حسنه داری. الان نمیسازمش. حسن آقا بیا عرق میان. عرق میان فکرم جرده از زبون لالو از گوش کرم جرده از زبون لالو از گوش کرم جرده. گل سرخه ای بلبل زیبا، تو بزن چه چه یارم شده پیدا، تو بزن چه چه یارم شده پیدا. زامدم بول بول بر درخت گل، به خنده میگفت حاق جونم شاد وای دل. کوچاب خانم حاضرین به یه رقص شما احتیاج دارن، علل خصوص آقا مجتبی که گل از گلش بشکفه. پس خواهش مندم یه رقص تموم سسکی کارش رو بکن. حسن آقا بایزه فرمان بیا تاوز خرامان بیا دیگه. خنده زنم برو طرف کفار. Thank you.
بله هشت میدنی هم نگفتن سرکار سامانه سرکار بفرمین تو چرا دم در بستنی خوش اومدین بفرمین آزه خواب آقا مشتبه شام رئیس شده جاز خروزه من میخوام اولین کسی باشم که ماچت بکنم اینشالا به سلامتی مبارک داشته رفت جز زنداره و ترک دیاره از هم اقلیاره گرد جنده خوش اومدین ببینم مشتی بلند شو باز چی؟ گفتم بلند شو اسم تو مشتباست؟ بله چی امراد داری؟ چی امراد داری؟ یعنی چی؟ الان حالیت میکنم برگرد مینم بدش من مینم ببینم سرکار کسی واسه ما سوسه اومده بهتون گفتم سرکار من ایشونو میشناسم خلاف به عرضتون رسوندن اصلا اهل این حرفا نیست تعجب کردم ما و این حرفا این یارو که گزارش داده بود کجا رفت همین جا بود بیا با خود لری جون با خود قربونت برم حسن آقا موضوع کجا میخوار نفهمیدی؟ نه والا حتما یه جریانی بله حتما سراغ بودی اینه که بایستا خوش گرم کجا خانم خانم ها همش زیر سر اینه تریا جا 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 ندارم تقصیر من دم و تقصیر احمد تریا کاشو جو جو بهش به خدا بابا تقصیر احمد امه من گفت جنس بذارم احمد کجا رفت این آقا خلال دردم به تو کنایی ندارم احمد به من کنه بذارم شاندار من خوب بذارم جونه مرگه من کاری نکردم آه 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 آه
سلام. تو اینجا چی کار میکنی؟ هیچ، اومدم دیگه. چجوری اینجا اومدی؟ نمیدونم. مادرت میدونه؟ اون رفتی فیروزکو. من دزارم آیر یعر ایر خطر سر با الله امن را به تشت سحر امن را هر جد لش خازمی نمر رم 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 سوال آقا ما شبا، آقا ما شبا. بله. چرا حرکت نمی کنی؟ اشکالی پیش اومده؟ الان راه میافتم. Oh.
عجله کن با قطاری که الان میرسه ببرش مرکز. برو. بله قربان. را بیا. خبش باشه. را بیافت. نامردی حسین قبل چی؟ بالاخره یه روزی به هم میرسیم. نامرد پدرته. نمک نشناس. چند ما نگرت داشتم، بهت جا دادم، آخرش هم آبرومو بردی. آبرو تو اون دختره بی همه چیزت برده که زندگیتو میچرخونه. به من میگی؟ آروم بگی دختر. بلکن حساب این نامردو بذارم کف دستش. سه ماه آزگار بود که قول میداد منو عقد کنه. الهی که داغت به دل ننت بمونه. الهی ببرن دارت بزنن. الهی خبر مرگتو بیارن. ذلیل ببینی. کپکت خروس میخونه. چرا نخونه؟ کی میادش؟ فردا. سلام خانم آقا، از فیروزکو برگشتی؟ دیروز. حالا مشمورات چطوره؟ الحمدلله، کار خیر که درست شد. انشالله، تا ببینیم خدا چی میخواد. دیگه دارم از نفس میفتم. صبح تالا یه دم جون کرد. هر چی میخوان یه نفر بفرستم براتون بیاره. شما تا اینجا نیاین، خسته میشین خانم آقا. سلام آقا. سلام علیکم. خسته میشین خانم آقا. خانم آقا. سلام آقا. سلام علیکم. سلام علیکم. حالتون چطور؟ داغوی. بنده خدا هر روز میره تو امامزاده بس میشینه. عجب روزه. خدا بهش صبر بده. اما نفهمیدم کجا به کجا نقل کجا زن پسرم. باز نفهمیدم کجا به کجا. دختر اینقدر سگرمه ها تو هم نکن، اگه نیشت بابشه جونه در میره. چم چاره؟ از طلایات بگیر که همه میگفتن دختر خوله. امروز پسره با دبدبه و کبکبه میاد ورش داره ببردش. خانم آقا سلام علیکم. سلام علیکم. مبارکا باشین. سلامت باشین عمو رجب. انشالله عروسی سغرا جون. راستی یادتون نره بابر بچه حتما تشریف بیارین منزل خودتونه. چای. سلام برسونی. سلامت باشین. اما نه مسخره، پک فامیلاش دارن نگات میکنن. اقلا مصلحتی هم شده نیشه تو واکن که ترشی نیفتی. باز نفهمیدم کجا به کجا نقل کجا زن پسرم. خانم آقا من اومدم کجا گذاشتی رفتی؟ بالا رفتم آرد بخرم، بعدش سری زدم مرچی. خدا قبول کنه انشالله. اما نفهمیدم کجا به کجا نقل کجا زن پسرم. باز نفهمیدم کجا به کجا نقل کجا زن پسرم. چند روز بعدش دیدم خونمون شلوغ پلوغه، یه مش زن و مرد جمع شدن و ما رو نشوندن پای سفره عقد. بعد یه آقایم اومد و یه چیزایی خوند. اما نفهمیدم کجا به کجا نقل کجا زن پسرمه. باز نفهمیدم کجا به کجا نقل کجا زن پسرمه.
رو به زن و به کوپ رو انداختن تا شب شد. اون وقت اومدن دست ما رو گرفتن و فرستادن تو هجله که بله. چی؟ یه وقت فهمیدم که از خونه آقای بچه ها سر در آوردن. چیه دختر جم؟ شما آقا مشتبا رو میشناسید؟ کدوم مشتبا؟ راننده قطاره. تو چه کاراشی؟ من زنشم. نه نمیشناسمش. این دختره دلم آتیش. چرا؟ سراغ آقا مجتبا رو از من میگیره. خب مگه چطور شده؟ پس خبر نداری؟ نمیدونی چه بلایی سرش اومد. تفلکی چند روز پیش تو خط جنوب خب توی تصادف کشته شد. چی؟ آقا مجتبا مرد؟ آره بابا، خدا بیامرزدش. بچه‌هایی که از راه اهواز می اومدن تعریف میکردن خودش و شاگردش جا به جا مردن. خانم جون تو دیگه برو اقلا به بچه های خودت برس. والا به خدا شرمندتم. اختیار داری خانم آقا، این چه حرفیه؟ والا من که به جز زحمت هیچی دیگه برای شما ها ندارم. این حرفا رو نزن خانم آقا، اونم مثل دختر خودمه. عبت. چه فرقی میکنه؟ ایشالله که خدا شفاش. الهی آمین. اگه خدا نکرده حالش بدتر شد ما رو خبر کن. خدا به سلامت رو باب خانم، خیلی خوش اومدی. مجتبا، مجتبا، منو با خودت ببر. تالا، تالا جون، چطور مادر؟ قسمت این بوده، لابد خدا اینجور میخواسته.
منو با خودت ببر مجتبا، منم میخوام بمیرم. آخه بی تو چی کار کنم؟ به چی بگم؟ تالا تو الان 45 روزه که افتادی، چرا داری خودتو از بین میبری؟ لابد خواست خدا بوده. تالا آخه چرا داری خودتو از بین میبری مادر؟ تو سگ بزنی شوهر پیدا میشه. همین پریشب زن مشرزا میگفت دلم میخواد تالا عروس من بشه. نه نه نمیتونم. آخه چرا نمیتونی دخترم؟ اگه زن پسر مشرزا بشی زندگیمون از این رو به اون رو میشه. خودت که میدونی من دیگه پیر شدم. آرزوم اینه که تو یه سر و سامونی بگیری، بعد من سرمو زمین بذارم. نه نمیتونم، گفتم نمیتونم. آخه من از اون بچه دار شدم. بیاد بیا برو، جون کندم، بیوه موندم، زندگی ما رو تو گذاشتم، آخرش چی؟ خودتو ول کردی تو بغل یه بی همه چیزه با شکم پر موندی رو دست من. فکر نکردی مادر پیرت آخر عمری انگوش نمایی خلق میشه؟ نگفتی جواب در همسایه رو چی بدم؟ الهی به حق علی حسین آقا، شب بخوابی و صبح سر بلند نکنه که این کار رو دست من گذاشتی. مگه من میذارم این نطفه یه هرون چشم به دنیا با کنه؟ تو رو میکشم، میکشم، میکشم. کجا قیبت زن؟ رسوایی رو به گوش همه ی آلم برسونی، توف به اون رود بیاد بیشن. مگه میذارمت زنده بمونی؟ میکشمت. خود تو منو بکشی، من خودم رو سر به نیست میکنم که از این زندگی راحت بشم. ای خدا، آخر عمری چه خاکی به سرم شد. من که دیگه نمیتونم جلوی مردم سر بلند کنم. آخه چطوری راضی شدی که اون نامرد بی عفتت کنه؟ آخه حالا من با اون بچه که تو شکم توی چی کار کنم؟ به مردم چی بگم؟ اگه اون هارون‌زاده پا به دنیا بذاره بگم باباش کیه؟ ای خدا،
این چه مصیبتی بود که به سرم اومد؟ ای خدای بزرگ. نه نه نمیخواد تو خودتو ناراحت کنی. قبل از اینکه کسی بفهمه من خودمو میکشم میکشم. صبر داشته باش خواهم، صبر داشته باش. همه چیز دست خدا است، نمیشه جلوی تقدیر گرفت. نعمت الله خان، من دیگه نمیتونم تو مردم سر بلند کنم چی بگم. این دختری بیای و زندگی خودشو منو سیاه کرده. تو نمیدونی چه خاکی به سرم شده. او یه حروم زاده تو شکمشه. چرا؟ من تمام حرفای شما رو شنیدم. گوش کن خانم آقا، اگه بخوای من کمکتون بکنم. من حاضرم اون بچه رو به فرزندی قبول کنم. نعمت الله خان، شما چرا؟ خانم آقا، شاید ندونی من بعد از اون حادثه عقیم شدم. من آرزوی داشتن بچه به دلم مونده. میفهمی چی میگم؟ من حاضرم طلا رو عقد کنم. خوش اومدید. قربان سلام. سلام. شما توقف ندارین؟ چی شد وایسادین؟ میبخشین یه نامه فوریه آقا مشتبه داده. آقا مشتبه؟ مال کیه؟ به اسم خانم آقا. بده ببینم. خداحافظ. خداحافظ. بیا ببینم پسر. بله قربان. این پاکت برسون به خانم آقا. بده جانم. چشم. بسم الله الرحمن الرحیم. دو سیزه مکرمه خانم طلا خانم، به بنده وکالت می دهید که در مقابل یک جلد کلام الله مجید و 100,000 ریال وجه رایج و یک قطعه زمین به مساحت 1,000 متر مربع شما را به عقد دائم آقای نعمت الله خان فرزند علی اکبر در بیاورم؟ اجازه می دهید؟ دو سیزه مکرمه خانم طلا خانم، به بنده وکالت می دهید که در مقابل یک جلد کلام الله مجید و 100,000 ریال وجه رایج و یک قطعه زمین به مساحت 1,000 متر مربع شما را به عقد دائم آقای نعمت الله خان در بیاورم؟ دو سیزه مکرمه خانم طلا خانم، به بنده وکالت می دهید که در مقابل یک جلد کلام الله مجید و 100,000 ریال وجه رایج و یک قطعه زمین به مساحت 1,000 متر مربع شما را به عقد دائم آقای نعمت الله خان در بیاورم؟ تا حالا بگو بله. نشنیدم. بگو اقا آقا رو مطلب مادر ما. بله. حالا بگو بله. بله. ممنون.
رو بگیر تو اسم خانم آقا خونم چی کارش داریم؟ یه کاغذ برای شما بود سب کن یه سال دیگه مادر خوشی خوشبختی مادر اینشالله که به سلامتی اینشالله که سفید بخت بشی اینشالله خوشبخت بشی بیا یه خودم تو بساب بگیم این کاغذ برای شما بود درست سرش بساب این پاچه دیگه سرش جو از این بعد نریزه بیرون قرد از خرقا این نامه رو بخون چشم حالا یه عزیزم انشاءالله که حالت خوب است قرار بود سر هفته خودم را به آنجا برسانم ولی از بخت بد نتوانستم قطار من در نزدیکی اندیمش تصادف کرد و مرا که نزدیک به موت بودم به بیمارستان اندیمش رساندن تکون نخور آقا مشتبا سلام سلام چند وقت اینجا خوابیدی؟ در حدود دو ماه اینشالله که بلا دوره خوب میشی ممنونم کاغذم کی به دستتون رسید؟ 7-8 روزه حالش خوبه؟ من داشتم خودم رو سر وقت میرسوندم که این اتفاق افتاد مدتی بیهوش بودم نمیتونستم حرف بزنم همه فکر کرده بودن که من مردم وقتی به هوش اومدم زود به شما خبر دادم حالا کجا هست؟ حالا کجاست؟ چی شده؟ حالش خوب نیست؟ چرا حرف نمیزنی؟ چه اتفاقی افتاد؟ من همینجورم حاضرم بلنشم بیام تو رو خدا حرف بزن من به اون قول دادم حرف بزن دیگه تلایی نیست که بیای یعنی چه تو رو خدا حرف بزن چه بلایی سرش اومده وقتی به گفتن که تصادف کردی و دور از جونت مردی اونم خودش از بالای در انداخت پایین و مرد آره
تندتر از همه میرفت. چند ماه و چند روز گذشت، دیگه کسی از آدم آهنی خبر نداشت. همه ازش بی خبر بودن، همه دلنگرون شدن، تا اینکه خبر آوردن قطار آدم آهنی تو در افتاده و خودشم مرده. مردم قصه دار شدن، همه گریه میکردن، همه زاری میکردن، اما دیگه آدم آهنی توی این دنیا نبود. کبوترهای آسمون میگن آدم آهنی بازم میاد، بازم میاد، بازم میاد. ببخشید آقا مشتبا، انگار خیلی گرفته به نظر میاد. دارم به یه جایی میرسم که اونجا زندگیم به باد رفت. بابا آقا مشتبا چه عجب، بعد 5-6 سال چشمون به جمال شما افتاد. قربون شما. بچه بیا پایین، برو به کارت، مگه تو صاحب نری؟ آقا مشتاق تشریف میبریم؟ آره میریم ساریو برمیگردیم. به سلامت، سفر بخیر.
جون. جون بابا. سلام. سلام پسرم. قربونت برم. چیه بابا جان؟ چی میخوای بگی؟ من آدم آهنی رو دیدم. آدم آهنی؟ کدوم آدم آهنی؟ من الان تو ایسکو دیدمش. بابا جون تو چرا میری اونجا؟ اونجا جای بچه ها نیست. خب رفتم آدم آهنی رو ببینم دیگه. سلا بچه چی میگه؟ آدم آهنی کیه؟ والا نمیدونم. دو سه روز تا صدای سوت قطار میاد بدو بدو میره تو ایسکا. خه چرا میذاری بچه تنهایی بری ایسکا؟ خدایی نکرده یه وقت برای سرش میاد. نمیدونم چرا میترسم. بابا تو رو دوست داره که این حرفا رو میزنی. تو همه ی زندگی بابا هست. نعمت الله خان بیا این دیگه. قضا سرد شد. بابا آخه من اونو دوست دارم. اون با من حرف زد. اون قطار بزرگ بزرگ داره. تو که بلد نیستی قطار برونی. اون آدم آهنی زور داره. تو که نداری. بس. بازم اینجایی کوچولو. حالا چطور رفیق؟ حتما از قطار خیلی خوشت میاد که مرتب میای تو ایسکا. ببینم پسر جون تو هر روز میای تماشای قطار؟ آره. گوش کن هیچ وقت تو خط قطار نیای یا همیشه از دور وایسه تماشا کن. خب؟ باشه. من بلدم رو ببرم و چقدر گنده ایه این آدم آهنی چجوری این رو میبره چقدر زور داره اومد صابیش اومد این توپ مال چی بود؟ مال تو بود؟ آره بگیر داشتیم بیا بداز یاد اینم بشه Ha ha ha.
آی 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 من که خسته شدم. منم خسته شدم. خب تو راستی نگفتی اسم چیه؟ مشتبه. باریکلا هم اسم منم که هستی. نه اسم تو آدم آهنیه. آدم آهنی؟ این اسم از کجا یاد گرفتی؟ خب حالا میخوای یه چیزی واسات بخرم؟ سب کن. آهای دختر بیا اینجا. بله با منی؟ با منی؟ چرا دوتا دونه دوتا بده بیا این مال تو اینم مال من خب بخور تو خیلی خوبی آدم و هنی من تو رو دوست دارم منم تو رو دوست دارم خب تو دیگه باید بری خونتون دیر وقته ممکنه پدر مادر دل واقع بشن بودوارو چونم بودو دوباره میای با هم بازی آره میام فردا بعد از ظهر همینجا منتظرت میشم پیش تو زمستون بود که مرد من یه سالی بود که باهاش کار میکردم دخترش چی شد؟ تو چله زمستون بود که دختره با یه راننده کامیون فرار کرد برف سنگینی هم نشسته بود خدا بیامرز حسین آقا چند روزی هم دنبالش رفت اما ناامید برگشت حالش خیلی بد بود افتاد تو رخت خواب مریضی بعد از سه‌شب هم دیگه سر بلند نکرد خدا رحمتش کنه ما رفتیم داداش قدم دو چنش بازم از این طرف ها تشید بیارید
شما خدا سلام کرد بابا جون. خدا حفظش کرد. شمای خدا به حق علی سایه شما را از سر ما کم نکنه. باش ممدلی دو تو ساعت آفیا بابا جون بابا چی؟ من میخوام برم آدم آهنی رو بیارم. آدم آهنی چیه بابا جون؟ همونی که بهت گفتم یه قطار بزرگی بزرگ داره. آه نه جونم تو نباید بری. من اصلا تو رو دوست ندارم. آه ولی در عوض من تو رو دوست دارم. میرم پیش مادر اون منو دوست داره چون که دوستم نداری. سب کن مشتبا. چی شد نعمت الله خان؟ هیچی هر وقت که بچه ازم جدا میشه مثل این میونه که دلم از جام میکنم. کجا بودی منو اینجا کاشتی؟ بابام نمیذاش من بیام. بابات راست میگه اون تو رو دوست داره. نه نه آخه امروز تو خونمون نظری میدن. ولی من یوشکی اومدم هیچکی نفهمید. آه نه هیچ خوشم نیومد. این دیگه کار خیلی بدی بود که کردی رفیق. آدم حرف باباشو گوش میکنه. حالا زود برمیگردی خونه باشه؟ باشه. برو جونم دفعه دیگه که اومدم باز همدیگه رو میبینم. تو هم باید بیای. من نمیتونم. باشه دفعه دیگه که اومدم میام خونتون. نه نه اگه نیایی منم نمیرم. تو حتما باید بیای. ببین تو خونمون به همه پولو میدن چمی بخور. یه دیگه یه پلو بخور مگه نمیخوای بی بیدی یه پلو بخور بیا. من تو همینجا اومدم بحثی دارم. بیا دیگه. نه دیگه چیه بابا؟ این همونی که میگفتم آدم آهنیه. سلام علیکم بابا. سلام علیکم. میبخشین که من همینجوری اومدم اینجا. راستش پسر شما منو دعوت کرده. قدمتون رو چشم. مهمون حبیب خداست. من هر سال برای سلامتی مشتبه جشن میگیرم و خرج میدم. خیلی خوبه خدا نگهدارش باشه. سلامت باشه. عجبیه او بردمش. کی آوردی مادر؟ آدم آهنیو. مادرش هر شب براش قصه آدم آهنی رو میگه. از برای من دیگه آدم آهنی اصلا فرد زبونش. مشتبه مدتیه که از شما حرف میزنیم. راستشو بخواین من یک کمی دل واپس شدم. آخه من هم یه دونه بچه رو دارم.
اون تمام زندگی منه جون منه. خب بفرمایید تو بفرم خواهش میکنم قربانش بفرم برامون مهمون رسید راحت باشه راحت باشه بفرمایید تو اتاق اونجا شما راحت تری در ضمن ممکن این سر صدا ها شما رو یه کمی ناراحت کنه خب نظر و نیاز دیگه ساری یه دفعه باید برگزار بشه ببین کی اومده آدم آهنی مشتبه بفرمایید خواهش بفرمایید بشید مشتبه اینقدر خوشحاله که نمیتونید همه بچه‌ها رو خبر کنه خیلی خوش آمده مشرف خیلی معذرت خواهش میکنم از اون نقل نبات برای مهمونمونم بیر تو خدا زحمت نکشه من خجالت نده این حرفا چیه مشتبا عاشق شماست قربون شما بچه ها زود اونس میگیرن بله پس چی شد خواهش میکنم راحت باشی اینجا محضر خودت خدا صاحبش نگه داره از سر ما هم زیاد والا من که شرمنده هم آخه ندیده اونش تو خدا رو به حق علی قسمش میدم که سایه هیچ پدر و مادری رو از سر اولادش کم نکنه بفرمایید دهنتون رو شیرین کنین نمک نداره خان آسد من باقی رو کت خدای پل سفید تشریف آورد آه شما هم که نمیذارین آدم یه دقیقه بشینه خب تعارفشون میکردین با اجازه شما من یه چند دقیقه دیگه بر میکردم خب یه چایی میذاشتین جلوشون بابا من نمیدین که مهمون دارم که اینجا چه خبره؟ من دارم خواب میبینم حرف بزن زن مگه تو نگفته که طلا مرده برو از این خونه برو طلا ولی آخه من که نمرده بودم تمام اون هفته که قرار بود برگردم فکر در کلم بیرون نمیرفت من نامرد نبودم میدونم پس چرا منتظر نشدین؟ واسه چی منتظرم نشدین؟ دلت میخواست دختره رو با شکم پر رو دستم نگه دارم؟ اون مال من بود اون بچهش هم مال منه تو رو به خدا برو از اینجا برو میرم ولی نه تنها بچه من با خودم میبرم نه من تا دو خواهد چون شد من ببرتون تو میخوای دکتر خبر کنه نه کار دکتر نیست نظر کسی بفهمه منو ببرتون تو بچه رو بیار پیش من بالاخره کاری که باید بشه شد ناراحت نباش بلا دوره شد اون پسر منه من نمیذارم اون پشت خونه ای مردم بزرگ بشه نه اینجور نیست این بچه به روح و قلب و جون نعمت الله خان بسته است برو محض رضای خدا این زندگی رو از هم نپاش چرا؟ من که اون بچه من نیست چرا؟ ولی حق تو نیست وقتی چشمشو با کرد تو اینجا نبودی ولی من کوچه این مریض خونه افتاده بودم تو نخواستی که من باشم شایدم که خدا نخواست ولی من بچه همو میخوام من بچه همو با خودم میبرم اونو میبرم بیا عزیزم میخوام تو رو بگیرم تو برو مشت
برو عزیزم. بابا جان با عزیز دلم بسیار خوب. پس اون کسی که باید از همه چی بگذره منم. مرد آدمو هنی یه قطار بزرگ داره، گفته یکیم برای من میخره. من باید برم، تو هم برو پیش بابات، اون تو رو خیلی دوست داره. من بازم برمیگردم، برات اسباب بازی میارم. برام قطار میاری؟ هرچی که بخوای برات میارم. تنها خانم بیا که شوهر دست نستم. خدا یا پناه بر تو. تنها خانم آقا بیا که خونه خراب شده. خدا یا اینگه بیدی چه خواهدی به پسرم کجاست؟ مجد